امروز میخوایم سراغ 4 فعل انگلیسی بریم که در فارسی معمولاً با رها کردن یا ترک کردن ترجمه میشن، اما در واقع کاملاً یکسان نیستن. این 4 فعل عبارتند از abandon، back out on، desert، forsake. با این حال با وجود اینکه این 4 فعل در یک حوزه معنایی مشترک قرار میگیرند، از نظر خنثی یا منفی بودن بار معنایی و نیز از نظر سطح رسمی یا غیر رسمی بودن با یکدیگه تفاوت دارند. بنابراین ما در این ویدیو یاد میگیریم که این 4 فعل چه تفاوت‌های ظریف معنایی و کاربردی با هم دارند. اول از همه میریم سراغ فعل abandon، چون این کلمه فراگیرترین و خنثی‌ترین فعل این گروهه. در واقع میشه اون رو سرگروه دونست که تقریبا میتونه جای بقیه فعلهای این خانواده بشینه. منظورم از فراگیرترین اینه که دامنه استفادهش خیلی وسیعه و در موقعیت‌های مختلفی به کار میره. مثلا شما میتونید بگید کسی یک پروژه، یک برنامه، یک ماشین یا حتی یک شهر رو رها کرده. در همه این موارد abandon کاملا درسته. فرض کنید یه شرکت چند سال روی طرحی سرمایه گذاری کرده، اما بعد از مدتی میفهمه ادامه دادنش صرفه اقتصادی نداره و مدیران تصمیم میگیرن متوقفش کنند. اینجا میگیم The company abandoned the project، یعنی شرکت پروژه رو رها کرد. یا مثلا در سکانسی از فیلم معروف تایتانیک این جمله رو میشنویم The crew abandoned the ship، یعنی خدمه کشتی رو رها کردن. میبینید که این فعل چقدر راحت در موقعیت‌های مختلف میشینه. برای همینه که بهش میگیم عمومی ترین فعل این گروه. اما نکته دوم، این فعل نسبت به بقیه خنثی‌تره، یعنی معمولاً بار احساسی یا قضاوت اخلاقی شدیدی نداره. ببینید وقتی از فعل دیزرت استفاده میکنیم اغلب یک جور حس سرزنش یا خیانت پشتشه، انگار طرف وظیفه‌ش رو زیر پا گذاشته. وقتی میگیم back out on، معمولاً حس میشه کسی از روی عصبانیت یا بی‌مسئولیتی یهو گذاشته و رفته. وقتی از فعل forsake استفاده میکنیم لحن ما رسمی، حتی ادبی و شاعرانه است، اما abandon معمولاً فقط یک واقعیت رو بیان میکنه، اینکه کسی چیزی رو ادامه نداده و رهاش کرده. به خاطر همین در متن‌های خبری، گزارش‌ها و توضیحات عادی خیلی ازش استفاده میشه، چون نه زیادی احساسیه، نه زیادی ادبی و نه لزوما سرزنش آمیز. پس به طور خلاصه abandon کمترین بار قضاوتی و بیشترین کاربرد تو این گروه معنایی داره. حالا بیاین با هم به صحنه از فیلم پیشتازان فضا نگاه کنیم که در اون فرمانده به خدمه دستور میده فضاپیما رو ترک کنند. As acting captain, I order you to abandon this ship. As acting captain, I order you to abandon this ship. As acting captain, I order you to abandon this ship. حالا بریم سراغ فعل walked out on. این فعل خیلی محاوره‌ایه. منظورم از محاوره‌ای اینه که بیشتر در گفتگوهای روزمره بین مردم استفاده میشه، نه در متن‌های رسمی، گزارش‌های اداری یا نوشته‌های دانشگاهی. در واقع در این گروه معنایی این همون فعلیه که بیشتر در صحبت‌های عادی، فیلم‌ها، مکالمه دوستانه یا روایت‌های غیر رسمی میشنوید. این عبارت فعلی معمولاً وقتی استفاده میشه که یه نفر به طور ناگهانی کسی یا چیزی رو ترک میکنه، اغلب به خاطر ناراحتی، اعتراض یا خسته شدن. مثلا تصور کنید یه جلسه کاریه و بحث خیلی داغ میشه. یکی از افراد عصبانی میشه، بلند میشه و بدون خداحافظی از اتاق میزنه بیرون. در این حالت میشه گفت He walked out on the meeting، یعنی جلسه رو ول کرد و رفت. در واقع در این عبارت فعلی معمولاً یه حس ناگهانی بودن و ول کردن ناشی از ناراحتی یا اعتراض وجود داره، انگار طرف طاقت نیاورده و ناگهان بلند شده و رفته. به همین دلیل هم بیشتر در زبان گفتاری و روایت‌های روزمره استفاده میشه، نه در متن‌های رسمی. حالا بیاین بخشی از فیلم جهان وین رو ببینیم که در اون وین از همین فعل استفاده میکنه. But you shouldn't walk out on your friend without telling him first. But you shouldn't walk out on your friend without telling him first. But you shouldn't walk out on your friend without telling him first. فعل سوم ما دیزرته.
این یکی بار معنایی خیلی سنگین‌تری داره. وقتی از دیزرت استفاده می‌کنیم معمولاً منظورمون اینه که کسی درست وقتی که باید میموند و کمک می‌کرد یا به مسئولیت و تعهدش عمل می‌کرد بقیه رو تنها گذاشته و رفته. به خاطر همین این کلمه خیلی وقتا در زمینه‌های نظامی استفاده میشه. مثلا تصور کنید سربازی در میدان جنگ در حالی که باید کنار همرزمانش بمونه از ترس پا به فرار میذاره و میره. در این حالت میگن The soldier deserted his comrades، یعنی سرباز همرزمانش رو رها کرد، پشتشون رو خالی کرد. ببینید اینجا دیگه فقط بحث یک ترک کردن ساده نیست، قشنگ حس خیانت، بزدلی یا نقض وظیفه توی کلمه موج میزنه. این فعل در روابط انسانی هم کاربرد داره. مثلا اگه کسی همسر یا فرزندش رو در شرایط سخت زندگی رها کنه میگن he deserted his family، یعنی او خانوادهش رو دقیقاً زمانی که بهش نیاز داشتن تنها گذاشت. پس تفاوت اصلیش با ابندن اینجاست. دیزرت بار معنایی سرزنش آمیز داره و بوی بیوفایی، بی‌معرفتی و حتی خیانت میده. حال بیایید به کاربرد همین فعل در یکی از دیالوگ‌های کلینت ایستوود در فیلم دو قاتل برای خواهر سارا نگاه کنیم. ببینید چطور با لحنی سرزنشبار این کلمه رو به کار میبره. You gonna desert me in my hour of need? You gonna desert me in my hour of need? You gonna desert me in my hour of need? و در نهایت میرسیم به فعل forsake. این یکی نسبت به بقیه رسمیتر و ادبی‌تره. خیلی وقتها این کلمه رو در متن‌های مذهبی، کلاسیک یا ادبی می‌بینیم. forsake معمولاً زمانی به کار میره که کسی آگاهانه تصمیم میگیره از چیزی دست بکشه، اون هم اغلب به خاطر یه باور اخلاقی یا اعتقادی. مثلا تصور کنید کسی تمام زندگی مادی و تجملاتش رو کنار میذاره تا یک مسیر معنوی رو دنبال کنه. راستی یادتون باشه که شکل گذشته این فعل میشه forsook. پس در این موقعیت میگیم he forsook all his wealth. او از تمام دارایی‌هاش به نفع یه ارزش بالاتر دست کشید. یا مثلا وقتی یه راهب تصمیم میگیره زندگی عادی رو رها کنه و وارد صومعه بشه، استفاده از این فعل خیلی طبیعی و درسته تو این شرایط. یه مثال بسیار مشهور دیگه از این فعل در قالب یک عهد و پیمان مذهبی در تورات سفر تثنیه اومده که میگه I will never leave you nor forsake you، یعنی هرگز تو را رها نخواهم کرد و هرگز پشتت را خالی نمی کنم. توی این جمله لیو به معنای ترک کردن فیزیکی، اما forsake یعنی زیر پا گذاشتن عهد و رها کردن کسی که به ما نیاز داره. در مجموع در مقایسه با ابندن این کلمه خیلی رسمی تره و بیشتر حسی تصمیم آگاهانه و ارزش محور رو میده. انگار فرد با اراده خودش و برای رسیدن به یه هدف والاتر چیزی رو واگذار کرده یا ازش گذشته. حالا بیایید به کاربرد این فعل در فیلم پراید اند گلوری محصول سال 2008 نگاه کنیم. بازیگر مشهور ادوارد نورتون در یک دیالوگ سنگین و تاثیرگذار این فعل رو خیلی زیبا به کار میبره و عمق معنای اون رو به تصویر میکشه. And no matter what we've forsaken of ourselves, we can't forsake them. And no matter what we've forsaken of ourselves, we can't forsake them. And no matter what we've forsaken of ourselves, we can't forsake them. به عنوان جمع‌بندی اگه بخوایم این 4 تا فعل رو خیلی ساده کنار هم بذاریم میتونیم بگیم همشون به نوعی ترک کردن یا رها کردن رو نشون میدن، اما در موقعیت‌های متفاوتی به کار میرن. ابندن عمومی ترین و خنثی ترین فعله و هر جایی از پروژه و ماشین گرفته تا مسئولیت میتونه استفاده بشه. دیزرت زمانی استفاده میشه که بحث بیوفایی در میون باشه، یعنی کسی رو درست در لحظه نیاز تنها بذاریم. برای همین لحن و معنای سرزنش آمیزی داره. forsake رسمی ترین و ادبی ترین فعله و اغلب وقتی به کار میره که کسی آگاهانه و بر اساس یه تصمیم اخلاقی یا اعتقادی از چیزی دست میکشه. واک آودان بیشتر مخصوص زبان محاور است و وقتی به کار میره که کسی ناگهانی و از روی ناراحتی یا اعتراض جای کسی رو ترک میکنه. بنابراین توصیه من به شما اینه اگه هنوز اول راه هستید در اغلب موقعیت ها از ابندن استفاده کنید، چون ریسک اشتباه به کار بردنش خیلی کمتره. اما برای اینکه نشون بدید تسلطتون روی زبان بالاست باید بتونید از بقیه فعل ها
در جای درستشون استفاده کنید تا بار معنایی دقیقی رو به شنونده منتقل کنید. اگه فکر میکنید روی کاربرد این 4 تا فعل مسلط شدید، بیایید با این 3 تا سوال چالش برانگیز خودتون رو امتحان کنید. ممکنه مجبور شید یه بار دیگه ویدیو رو عقب بزنید و با دقت بیشتری ببینید. جوابهاتون رو تو کامنت بنویسید تا ببینم چند مرده حلاجید. سوال 1. در یک متن حقوقی مربوط به عهدنامه بین دو کشور، اگر بخوایم بگیم کشور الف به طور یک جانبه معاهده رو زیر پا گذاشته و رها کرده، کدام فعل همزمان هم رسمیت متن رو حفظ میکنه و هم بیوفایی به عهد رو نشون میده؟ الف abandon، B forsake، جیم desert و دال walk out on. سال دوم، فرض کنید در یک فیلم پدری به دلیل فشارهای روانی شدید ناگهان خانواده‌اش رو ترک میکنه. اگر بخوایم در یک گفتگوی دوستانه بر ضربه عاطفی ناگهانی که به خانواده وارد شده تاکید کنیم، کدام گزینه دراماتیک تر است؟ الف he deserted them، B he walked out on them، جیم he abandoned them، دال he forsook them. و سال آخر، در جمله زیر کدام گزینه هم از نظر گرامری و هم از نظر لحن یک گزارش خبری به معنای رها شدن کامل یک مکان به دلیل حادثه مناسب ترین انتخابه؟ جواباتون رو توی کامنت بنویسید تا ببینم چند مرده حلاجید.